هممون اون رفیق رو داریم که همیشه توی بازی ما رو فشاری میکنه. یه بار داشتم با پسر خالم بازی میکردم، کالاف بازی میکردم. بعد بهش گفتن سوار ماشین شو بیا بریم. نگو این از قبل اومده بود روی ماشین بمب نصب کرده بود. بعد وقتی داشتیم حرکت میکنیم یه دیدم پیاده شد. وایسادم بهش بگم که چرا نمیای. همون لحظه بمب رو فعال کرد. ترکید منم مردم. نمردم. بهش گفتم بیای نجات هم بده، کمکم کن اینا. انگار خوشش میومد نمیومد کمک کند. همونجا وایساده و نگاه میکرد. دیگه آخرای جونم اومد کمکم کرد. بعد یه بار دیگه هم مرده بود. گفت بیا کمکم کن. داشتم میومدم کمکش کنم. همون لحظه مامان گفت که چرا من بهش گوش ندادم. رفتم دیدن 4 نفر یه اسکواد کامل دوریشن. بعد منو کشتن. خب همون اول بگو من فشارید. همیشه همینجوره. یعنی شما اگه یه دونه دوست داشته باشین که تو مثلا بازی باشین بمیرین، همچین بلایی سرتون میاره که یه جوری فشاریتون کنه. اگه همچین رفیقی داری تو کامنت ها بگو.